مبارزه مجاهدین به خاطر یک نظام اسلامی، به خاطر تامین امنیتی مردم خود، شب و روز الحمدلله ارگانهای کشفی ما، ارگانهای امنیتی ما در تلاش است تا که امنیت مردم ما تامین شود. در روزهای قبلی هم شما مشاهده کردین دو تن از وطندارای ما که اختطاف شده بوده در یک حالت سخت زندگی میکردن، از چنگ زی ظالما خلاص شدن و حالا هم شما مشاهده میکنین در ظرف 2 شبانه روز تقریبا 9 نفرشان دستگیر شده و 1 نفری سرکرده کلان زیبان از بین رفته. روزی که واقعه پیش شد روزش ما مجلس داشتیم. این چیز را ما از ارگانهای کشفی و امنیتی خود تشکری میکنیم. این چیز را ما مشاهده میکردیم که در 2 شبانه روز این چیز را ثابت کردن مجاهدین ما که خواب نکردن، خواب آرام. تلاش از این مردم بودن که الحمدلله این جنایتکاران دستگیر شدن. که درباره از این مردم ما جدی هستیم و در حدی که ما وست داشته باشیم، چیزی که در توان ما باشه، شب و روز داری کوشش هستیم که این مردم باید دستگیر شود و تا که مردم ما از شر از ظالما خلاص شود. و درباره اینجا پیام ما این چیزی است که در هر جای باشه، در هر کنج باشه، ما قد مردم خود وعده کردیم انشالله خلاصی نداره. باور بکنین که 3 شب و روز است در خانه ما زن و مرد ما به عوض چای و نان خون میخوردیم. نه شب خدا میفهمیدیم نه روزی خدا. هر ساعتی ما 1 سال میگذشت. ما اولا خب قلبا از جناب والی صاحب سپاسگزاری میکنم از دلسوزیشان، از شخصیت بزرگوارشان. همونطوری که پیشتر رابط صاحب در بیانیشان فرمودن که ما عزم و اراده متین و محکم داریم در مبارزه علیه جنایتکارا. این رو ما به چشم سر دیدیم، ما شاهد هستم. این رو ما به این دنیا هم شهادت میتونم، به اون دنیا هم شهادت میتونم که ابی برادرها همه ایشان عزم و اراده واقعا محکم دارن. با جنایتکار اینا سازش نمیکنن، اینا در برابر اجرای وظیفهشان واقعا تعهد دارن. واقعا اینا هم مسئولیت اسلامی و وجدانیشان در پیشگاه خداوند و درستی انجام میدن. به خاطر 4 پول دنیایی اینا نه از خدا میترسن، نه از رسول خدا میترسن. حادثه ناگوار اختطاف سدرا جان کوچک دختر دکتر داوود راتب حوالی ساعت نزدیک به 8 بجه از دهن مکتب بلحیکا در مربوطات حوزه 3 صورت گرفت که به فضل پروردگار با نیروهای مشترک امنیتی ولایت بلخ از مدقه دست به کار شدن. الحمدلله به نصرت الله متعال در پایان به قضیه 9 تن بازداشت و 1 سرباند از اینا به نام محیدین الحمدلله به نصرت الله متعال مردار شده است. و سدرا جان کوچک مظلوم اختطاف شده از چنگ ربایندگان آزاد، پرسنل بیدار و مجاهدین بیدار ولایت بلخ شب و روز در تلاش همی است که جنایتکارا در این وطن جای نداشته باشه. پژواک خبری اژانس د پیښو ریښتینې هنداره